زایا بیا این برای توی. این چیه؟ کارت عروسی؟ کارت عروسی کیه؟ عروسی خواهرم فری دیگه. آه مبارک باشه. چیز دیگه ای فکر کردی؟ نه چه فکری کردم؟ هیچی. خیلی خوب باشه، حتما بیا، منتظرتم. تاریخ عروسی کیه؟ 21. 21. راستش 21 من اینجا نیستم. کجایی؟ قراره که یه چند روزی برم لاهور. لازمه که بری؟ آره، زنده‌ای خیلی وقته که اصرار میکنه برم پیششون. جنیدم که الان داره میره، منم فکر کردم با اون برم. میشه نری؟ لطفا. ببخشید. بله جنید. آره دارم میام. فعلا. زویا، بله مامان. این کارت عروسی کیه؟ همون همکارم که توی شرکتمونه، عروسی خواهرشه، کارت دعوت اونه. این همون همکارت نیست؟ مامان لطفاً. باشه، چیزی به همون نگو. ما مثل خودت آشفته و نگران میمونیم. مامان اون الان نامزد داره. ببینم تو اونو دوست داری؟ از وقتی که دیگه به هم ابراز علاقه نمیکنه. ببینم اونم بهت علاقه داره؟ قبلا علاقه داشت. الان چی؟ نمیدونم مامان. اون چشماش یه چیزی میگه ولی زبونش یه چیز دیگه. زویا تا کی میخوای ادامه بدی؟ باهاش حرف بزن، ازش بپرس که تو دلش چه خبره. همیشه به هم ابراز علاقه میکرد ولی من با خنده اونو جدی نمیگرفتم و حالا که فهمیدم نامزد داره نمیتونم هیچ چیزی و از حسم بهش بگم. تو از کجا متوجه شدی که اون نامزد داره؟ خواهرش گفت. دختر داییشه، توی خونه زندگی میکنن. خب ازش بپرسین اصلا واقعیت داره یا نه؟ بی خیال مامان. اگه ازش بپرسم از احساساتم متوجه میشه. از دست تو آدمو دیوونه میکنی.